تازگی پروژه ها کماکان برای من مثل روز اوله. بعضی وقتا هم هنر در این نیست که مثلا شما یک طرح فنی خیلی خوب بدید. چون میدونم من پیش خودم احساس و غرور میکنم وقتی تموم میشن. هیچی، تنها حادثه دکتر بهنیا بود. یعنی شما داوینچی هم باشی خیلی وقتا منتظر باش که حرفات پذیرفته نشه، طرحات ریجکت بشه. توصیحش فکر کنم برای آدم‌هایی که غیر ژئوتکنیک هستن هم خیلی سخت و خودمون هم باید به این باور برسیم. مهندسا وقتی وضعشون خوب میشه، کاروبارشون رونق داره، اون کشور در حال سازندگی باشه، اون کشور در حال رشد باشه، مطمئنم سر شناسایی ژئوتکنیکی ما الان یک بحران کیفیت داریم. یعنی اینجا وضع خرابه. تحریم هم باعث شده که وضع بدتر بشه. استرالیا هنوز در حال تدوین بهتر استانداردهاشون هستن، مخصوصا تو زمینه راهسازی. خیلی خوش اومدین آقای دکتر علی فاخر عزیز، استاد دانشگاه تهران. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتین. باعث افتخاری که در خدمت شما باشیم. اگه میخواین معرفی کوتاهی داشته باشین از خودتون. من از شما ممنونم که زحمت میکشید. من علی فاخر هستم، عضو هیئت علمی دانشگاه تهران. افزون بر فعالیت‌های آموزشی و تحقیقاتی برای حرفه‌ای هم انجام میدم و خوشحالم که در خدمتتون هستم. خواهش می‌کنم. باعث افتخار ماست که در خدمت شما باشیم. چند تا بخش داریم. سعی می‌کنیم حالا بخش به بخش از گذشته بیایم به حال، به آینده، پیش‌بینی شما از آینده و حالا یه سری چالش‌ها هم داریم که با هم دیگه میریم جلو. اولین سوال من اینه که یادتون هست چه اتفاقی باعث شد که وارد دنیای مهندسی ژئوتکنیک بشی؟ راستش بخواید من به عمران کلا علاقه‌مند بودم. انگار سیستم فکریم یه جوری بود که به مسائل هندسی اینا از کوچگی علاقه‌مند بودم و به طور ویژه هم به دریا علاقه‌مند. سال سوم لیسانس بودیم. تو فکرم این بود برم یه رشته دریایی. اون موقع ساز هیدرولیکی وجود داشت. با دکتر بهنیا مشورت کردم. دکتر بهنیا با یه حالت خیلی عصبانی به من گفتش که میری ژئوتکنیک. ما دکترم خیلی دوست داشتیم و ژئوتکنیک هم دوست داشتیم. تنها حادثه دکتر بهنیا بود. البته خیلی هم ممنون ایشونم و در واقع الان هم خودم رو دریایی میدونم هم خودم رو ژئوتکنیک. البته شاید ژئوتکنیکی بیشتر. بسیار عالی، بسیار عالی. خب سوال بعدی اینه که اگه بخواید اولین پروژه‌ای که انجام دادید و واقعا احساس غرور کردید و حس کردین که الان من دیگه مهندس شدم، برامون تعریف کنید چه پروژه‌ای بوده؟ والا از اول درگیر پروژه‌های مختلف شدم تا الان. باور کنید تازگی پروژه‌ها کماکان برای من مثل روز اوله. مثلا حالتم نسبت به این که درگیر یه پروژه میشم مثلا امروز با گذشته هیچ فرق نکرده، حتی اگر تکراری باشه. بعضی پروژه ها هست که اثر مهندسی بلافاصله دیده میشه.
مثلا شما وقتی کار گود برداری میکنید، وقتی گود میرسه به پایین و ساختمان‌های اطراف آسیب ندیدن، خب دیگه شما نتیجه رو میبینید دیگه. و در نتیجه این نوع پروژه ها مخصوصا گود برداری مجاور ساختمان همسایه، گودبرداری زیر سطح آب، همه نگران این که بریم زیر سطح آب چقدر تراوش خواهیم داشت، آیا کنترل میشه نمیشه، اینا همش جاذبه و خودم احساس و غرور میکنم وقتی تموم میشن. همه اینا واقعا کار سنگینی همش، یعنی مهندسی سنگینی میطلبه، پیچیدگی‌های زیادی داره. یه چیز دیگر هم بگم، شاید اینو اون زمانی که مثلا جوان بودم این احساس رو نداشتم، الان بیشتر میفهمم. بعضی وقتا هم هنر در این نیست که مثلا شما یک طرح فنی خیلی خوب بدید، هنر در اینه که خیلی عاقلانه متناسب با پروژه طرح بدید و سیاست اتخاذ بکنید. بعضی پروژه ها بوده که مثلا از این که تونستیم یه چیزی متناسب با پروژه پیشنهاد کنیم، یا از بعضی وقتا حتی شرایط روح روانی افراد رو درک کنیم برای اینکه پروژه به اتمام برسه، اونا هم خیلی جالبن، یعنی به اندازه اون چیزای فنی جالبن. بله، یعنی درک همه جانبه از پروژه داشتن، لحاظ مهندسیش، مدیریتش، روانشناسیش. یعنی فرق یه پروژه‌ای که به نتیجه میرسه با اونی که نمیرسه، مثلا بعضی وقتا 1000 تا فرق نیست، یه فرق کوچولوه و سر یه چیز بیخود شما اصرار بورزی، از اون پروژه انجام نمیشه و اینها هم خیلی لذت بخشن. در گذشته وقتی تکنولوژی‌های مدرن نبود، مهندسا چطور مشکلات پیچیده ژئوتکنیکی مثل فرونشست یا زلزله یا بقیه مسائلی که تو ژئوتکنیک دریایی هست یا مسائل دیگه یا ژئوتکنیک لرزه‌ای چجوری مدیریتش می‌کردن؟ فکر می‌کنم اون چیزی که اساس باشه توی مهندسی اون منطق مهندسی، این روحیه خلاقانه ایده پردازی کردن و این چیزاست. من یه درسی 2-3 ساله به بچه‌های کارشناسی میدم، این باعث شده که یه مقدار بیشتر راجع به مهندسایی که در تاریخ بودن مطالعه کنم، مخصوصا راجع به داوینچی و طرح‌هایی که داوینچی داده. می‌دونید داوینچی یه نقاش نبود، داوینچی یه پیمانکار بود، همه چی پیمان می‌بست، پل می‌ساخت، در ضمن نقاشی هم رو دیوار کلیسا می‌کشید، یعنی همه کاره بود. این داستانایی که مثلا میگه در مورد اون کانالی که مثلا روی رودخونه آرنو زده بود، یا این به اصطلاح جالبه، یه استانبول میخواستن یه پل بزنن، پل بزرگ، یه طرح خیلی خوب داد که در مقابل زلزله هم دوام داشته باشه، اون زمان پذیرفته نشد، ریجکت شد. یعنی شما داوینچی هم باشی خیلی وقتا منتظر باش که حرفات پذیرفته نشه، طرح ریجکت بشه. یا مثلا تو ژئوتکنیک ما میگیم این یه جوری پدر مثلا ژئوتکنیک و مکانیک ترزاقی مشهوره، در زندگی نامش آورده که خیلی از کارهایی که من با ابزار پیشرفته تو دانشگاه تحقیق کردم قبلا خیلی ساده با قابلمه و مایتابه و اینا توی باغچه خونمون امتحان کرده بودم و پس نشون میده اصل قضیه اون روحیه است، ولی قطعا ابزار کمک میکنه، باید به ابزار جدید توجه کرد و نباید در خصوص ابزار در گذشته. به نظر شما تو گذشته مهندسای ژئوتکنیک بیشترین اشتباهاتشون تو چه زمینه‌ای بود؟ الان خیلی کمتر شده، اگه کمتر شده الان. همیشه اشتباه اینه که شما به متغیرهای زمین خیلی اعتماد کنید. آخرین چیزی که مهندس ژئوتکنیک میفهمه اینه که متغیرها قابل اعتماد نیستن. چه در گذشته چه در حال بیشترین اشتباهات ژئوتکنیکی توی اون عدم شناخت زمین بود. حالا شما که خودتونم تو سایت اینوستیگیشن این روزا تجربه خوبی میکنید، فکر کنم بهترم متوجه میشه. بله این بزرگترین مشکل ماست. هر نقطه با نقطه دیگه فرق میکنه، هر نقطه در زمانهای مختلف فرق میکنه، هر نقطه بر اساس تست‌های مختلف نتیجه گیری‌های مختلف میشه ازش کرد. همه این تست‌ها و همه این موارد با همدیگه باید در نظر گرفت.
سوال بعد اینه که آیا لحظه‌ای بوده که احساس کنید که تو زندگی حرفه‌ای بگید که چه اشتباهی کردم، مثلا چه رشته ژئوتکنیک انتخاب کردم و یا اینکه چه اشتباهی کردم در یک پروژه خاص؟ ژئوتکنیک رو واقعا نه، یعنی مثلا هیچ وقت احساس پشیمونی، ناراحتی یا شک هم اصلا نه. البته من زمین شناسی خیلی علاقه دارم، زمین شناسی خیلی نزدیک ژئوتکنیک و بعضی وقتا میگم شاید من از اول بخوام برم این رشته رو بخونم از زمین شناسی شروع کنم، ولی نه، مثلا کلا این روح مهندسی در مجموع ارضا کننده است و بعدم که وقتی با خاک کار میکنی و یا سنگ کار میکنی، اون عدم اعتمادایی که داره چالش برانگیزه. پروژه هایی که احساس پشیمونی کردیم اونایی بوده که مسائل غیر فنی توش خیلی مطرح شد. البته مثلا شعارمون اینه که حتی باید مسائل غیر فنی رو هم مدیریت کرد، یعنی مثلا مهندس که اینی نیست که مثلا فقط به مسائل فنی توجه و پروژه هایی بوده که به نتیجه رسیدیم که ای کاش در این پروژه اصلا وارد نمی‌شد. همشون اونایی که ناراحتم ازشون جنبه‌های غیر فنی داره. البته یه موضوع کلی اینه که به هر حال در جوامع، در کشورها، مهندسا وقتی وضعشون خوب میشه، کاروبارشون رونق داره، اون کشور در حال سازندگی باشه، اون کشور در حال رشد باشه. بنابراین دعا کنید که هم کشور وضعش خوب باشه، هم مهندسا وضعشون به تناسب. یعنی ما اصلا از بحران، از جنگ، از اختلاف اینا هیچ سود نمیبریم. رشد باشه، آسایش باشه، سازندگی هست و سازندگی یعنی مهندس باید وارد عمل. اگر امروز بخواید بزرگترین پیشرفت 10 سال اخیر ژئوتکنیک رو بخوایم بگیم چه چیزی به ذهنتون میرسه؟ ببینید ما در شناسایی زمین امروز ابزار خیلی بهتری داریم، یا اگر بخوایم زمین رو بهسازی کنیم ابزار پیشرفته تری امروز داریم. درک رفتار خاک میشه گفت مثلا بهتره. این مدل سازی عددی و اینها هم به نظر من پیشرفت‌ها خیلی خوب بوده. من زمانی که بحث‌های گودبرداری مجاور ساختمون همسایه رو حساب کردم، یعنی واردش شدم، یه روش‌های دستی بود که یه ساختمون داریم، مثلا رورک یه روابطی داده بود که چجوری تغییر شکل گود رو حساب کنیم. خیلی سخت بودن، خیلی تقریبی بودن. الان با مدل سازی عددی همه اونا رو در میاریم و مهم اینه که این تو کار حرفه‌ای هم وارد شده، یعنی تو هر دفتر مهندسی هست. خب اینا پیشرفتن دیگه. توی ایران چقدر به استانداردهای بین المللی ژئوتکنیک پایبند؟ چون مثلا من بخوام مثال بزنم، توی استرالیا هنوز در حال تدوین بهتر استانداردهاشون هستن، مخصوصا تو زمینه راهسازی. یعنی هنوز به اون استانداردهای امریکا که یا بریتیش که استاندارد خوبی هستن هنوز به اون حد نرسیده استانداردشون. میخواستم ببینم تو ایران چجوریه، آیا استانداردهای خوبی داریم و اینکه آیا عملی میشه تو همه جا یا به نسبت چجوری هست نسبت به جهان؟ خب ما استانداردهای خوبی داریم ولی در جهت بهبود اونا هم تلاش خوب میکنیم. مثلا این استاندارد 2800 زلزله بالاخره تو این چندین سال هم کم و بیش اجرا شده و به نظر من بعضی از زلزله‌های اخیر نشون داد که ما اگه همین 2800 رو اجرا کنیم جلوی خیلی از تلفات رو میگیریم. حتما کاستیایی داریم، حتما اشتباهاتی داریم. در واقع یکی از هم‌غمام همیشه این بوده که استانداردها رو بهبود بدیم، اما از یه طرف دیگه مهندسای ما هم خیلی زیاد به استانداردهای دنیا واقفن و مخصوصا در طراحی از اونا خوب استفاده میکنیم. ما سالها پیش یه پروژه داشتیم که
همین ایران بود، ولی مثلا یه مشاور هلندی داشت، یه مشاور دانمارکی داشت، یه ذره ژاپنیا درگیر بودن. بچه‌های ما تنها گروهی بودن که استاندارد سازهای دریایی ژاپن رو میشناختن، استاندارد انگلیس رو برای ساختمان‌های دریایی میشناختن. یعنی مثلا با همه آیین‌نامه‌ها سر کله میزدیم و اصلا من بعضی وقتا میدیدم مثلا اون دانمارکی از اون چارچوب آیین‌نامه‌های خودش یه قدم اونورتر نرفته، ولی بچه‌های ما خیلی مسلط و با هم مقایسه میکردن و حیرت آور بود. فقط یه نکته ای رو اینجا میخوام بگم، اون سایت اینوستیگیشن ابزارمون، روش به کار بردنمون بعضا از استاندارد خیلی فاصله داره. کیفیت شناسایی ژئوتکنیکی خوب نیست، مخصوصا دو ساخت ساز شهر. اصلا استانداردها رعایت نمیشه، اصلا ابزار استاندارد حداقل ها. نیستن. بله، یعنی اینجا وضع خرابه. تحریم هم باعث شده که وضع بدتر بشه. یعنی خیلی از ابزار مثلا خارجی هن، مثلا اینا با کمبود مواجهن، کیفیت اومده پایین. البته بگذاریم بعضی از قوانین ساخت و ساز هم یه جوری شده که باعث شده اصلا قضیه رفته به سمت کیفیت پایین. یعنی مطمئنم سر شناسایی ژئوتکنیکی ما الان یک بحران کیفیت داریم. الان روند شناسایی ژئوتکنیکی در شهر، شرکت هایی که صاحب صلاحیت میشن با پروژه های عمرانی فرق. و در پروژه های شهری کیفیت شناسایی های ژئوتکنیکی پایینه، پس نشون میده که یه خبری تو این سازوکارهای شهری هست دیگه. و این خب کار طراح رو فکر کنم خیلی سخت بکنه وقتی گزارشی با کیفیت پایین و اینو میدونه، این ذره به اطمینانی که باید در نظر گرفت تاثیر میذاره طراحی که میخواد بکنه. بله، یعنی قطعا طراح مجبور میشه اطمینان بیشتری رعایت کنه و این میتونه طراح رو از نظر اقتصادی هم خیلی با مشکل مواجه کنه. خود طراح هم نباید پارامترها رو به سادگی قبول کنه. اگر شرایط یه جوری باشه که طراح این شناسایی ژئوتکنیکی هم یه بازدید از پروژه بکنه، خیلی چیزا معلوم میشه.